شما. آیا روز فرا خواهد رسید که پرواز در آسمان برای انجام کارهای روزمره به یک عادت تبدیل شود؟ از موترهای پرنده و تحویل پیتزا با جت پک ها گرفته تا پرواز با پاراموتور، تحولات جدید در دنیای حمل و نقل ما را به سمت آینده هیجان انگیز و پیشرفته هدایت می کنند. در این گزارش نگاه به این نوآوری های شگفت انگیز خواهیم داشت که آینده هیجان انگیز و متفاوت را پیش روی ما قرار می دهند. برای حمایت از ما لایک ویدیو و سابسکرایب چینل را فراموش نکنید. شرکت هوایی آمریکایی آل اف ایروناتیکس برای اولین بار موتر پرنده خود را معرفی کرده است که برد پروازی 110 کیلومتر در هوا را دارد. در بخش یک آزمایش موتر آل اف توانست از موانع در یک ترافیک اضطراری و پرواز بر روی یک وسیله نقلیه دیگر عبور کند. نسخه فوق سبک موتر پرنده آل اف توسط این شرکت در یک منطقه کم جمعیت روی یک جاده بسته آزمایش شد. این وسیله نقلیه به طور رسمی برای پرواز در فضای هوایی ایالات متحده تایید شده است. علاوه بر این موتر می تواند بدون نیاز به چارچ مجدد تقریبا 322 کیلومتر در جاده حرکت کرده و 177 کیلومتر در هوا پرواز کند. این موتر همچنان به یک چتر نجات برای موقعیت‌های اضطراری مجهز شده است. جیم دوکوف مدیر عامل این شرکت اعلام کرده که آنها تا اکنون هزاران پیش سفارش دریافت کردند و امیدوارند که تولید را در مدت 12 ماه آغاز کنند. شرکت آل اف ایروناتیکس همچنان گزارش داده است که قیمت این موتر حدود $300,000 خواهد بود. شرکت دومینوز پیتزا با همکاری سازنده جت پک گرافتی اندستریز اولین شرکت است که پیتزا را با استفاده از جت پک ها تحویل می دهد. جت سفارشی ساخته شده هزینه چندین هزار دلاری داشته است. این تحویل به عنوان یک آزمایش در طول یک جشنواره موسیقی در گالاسانبری انگلستان راه اندازی شد. یک راننده تحویل پیتزا از دومینوز نقش یک جت پک پیلوت را ایفا کرد و پیتزا را از مکان نزدیک در گالاسانبری برداشت، سپس بر روی مزارع پرواز کرد و آن را به بازدید کنندگان جشنواره تحویل داد. وقتی از نماینده شرکت دومینوز پرسیده شد که آیا این روش تحویل جت پک به یک روش استاندارد تبدیل خواهد شد، پاسخ مبهم ارائه داد. همچنان این شرکت اعلام کرده است که این روش آینده تحویل سریع است. در نگاه اول ممکن است به نظر برسد فرد با جت پک در آسمان در حال پرواز است، اما در واقع این یک مدل رادیویی کنترل شده تمام مقیاس است. مهندس و علاقمند به هواپیماهای کنترل شده از راه دور رالف کایرز یک مدل پرنده منحصر به فرد به نام مینیکوین طراحی کرده است. برخلاف هواپیماهای مدل سنتی، این طراحی بر اساس فناوری‌های بهبودی است که قابلیت‌های پروازی فوق‌العاده به این مدل می‌دهد. این مدل بر اساس یک پیکربندی دو کوپتر با دو موتور قوی 250 کیلووات ساخته شده است و از طریق برد پروازی 2.15 کیک کنترل می شود و انرژی آن توسط یک بطری لیتیوم پلیمری 10 سلولی 300,000 میلی امپیر ساعت تأمین می شود. برای پروازهای طولانی مدت کافی است. قاب سبک وزن اما مقاوم و طراحی آیرودینامیکی دقیق حرکات مدل را طبیعی می سازد و توهم پرواز یک شخص واقعی را در هوا ایجاد می کند. به لطف قدرت بالا، مینیکوین قادر است مانورهای پیچیده انجام دهد و با زیبایی و واقع‌گرایی خود شگفت انگیز باشد.
وبلاگ نویس مشهور یوتیوب تاکرگار برای خرید یک برگر به مکدونالد در پاراموتور پرواز کرد و به دلیل پروازهای هیجان انگیز و ماجراجویی هایی که در کانال یوتیوب خود مستند می کند شناخته شده است. مردم اغلب از او میپرسند که آیا امکان پرواز با پاراموتور و محل کار، مدرسه یا فروشگاه ها وجود دارد؟ تاکر برای پاسخ به این سوال تصمیم گرفت تا به مکدونالد پرواز کند. او میگوید که این روش چندان عملی نیست، اما گاهی اوقات میتوان به مسیر توقف داشت. علاوه بر این، مکدونالد فرودگاه خوب برای بلند شدن و فرود آمدن دارد. پاراموتور یک پاراگلایدر است که واحد قدرت نصب شده در پشت آن به آن اجازه میدهد تا برخیزد و در آسمان حرکت کند. سرعت پرواز این وسیله معمولاً بین 25 تا 75 کیلومتر در ساعت است و ارتفاع پرواز میتواند به چندین هزار متر برسد، اما بیشتر پروازها در ارتفاع تا 1500 متر انجام می شود. مدت زمان پرواز بستگی به ظرفیت تانک سوخت و مصرف سوخت دارد که معمولاً بین 1 تا 3 ساعت است. پاراموتور به عنوان یک از ساده‌ترین و قابل دسترس‌ترین روش‌های پرواز با نیروی محرک شناخته می شود و فرصت منحصر به فرد برای لذت بردن از مناظر هوایی و کاوش در اطراف را از یک دیدگاه جدید فراهم می آورد. در اینجا یک پرواز مشترک دیدنی از تیم جتمن دبی و گروه ونقل از برایتلینگ در دبی است. این نمایش هوایی منحصر به فرد بدون اغراق تمام جهان را شگفت زده کرده است. این پرواز ترکیب از بالهای جت نوآورانه جتمن و بنهای کلاسیک با آکروبات‌های پیاده‌روی بالدار است که به هواپیماهای جت پیاده معروف هستند. تیم جتمن دبی یک تیم است که توسط خلبان و مخترع سوئیسی روزی مؤسس جتمن تأسیس شده است. او بالهای فردی مجهز به جت طراحی کرده است که به افراد این امکان را می‌دهد تا مانند پرندگان پرواز کنند. حداکثر سرعت این دستگاه به 407 کیلومتر در ساعت میرسد. حداکثر ارتفاع پرواز آن به 6100 متر میرسد و برد پروازی آن تا 50 کیلومتر است. این بالها به خلبانان این امکان را می‌دهند که مانورهای پیچیده انجام دهند و به سرعت‌های بالای دست یابند که تجربه منحصر به فرد از پرواز آزاد فراهم می آورد. در این ویدیو تیم جتمن دبی و گروه ونقل از برایتلینگ برای پرواز بر فراز مکان‌های مشهور دبی مانند پالام جومیرا و دبی مارینا به همکاری پرداختند. این همکاری نماد از ترکیب نوآوری و سنتی در هوانوردی است که امکانات پرواز انسانی و آکروباتیک را به نمایش می‌گذارد. پرواز با کایت پرنده یا ونگسویت در مالدیف یک تجربه نفسگیر است که ورزش‌های شدید را با مناظر طبیعی خیره کننده ترکیب می‌کند. یک لباس بالدار یا ونگسویت به ورزشکاران این امکان را می‌دهد که از آسمان بپرند و پیش از باز کردن چتر نجات برای فرود حس پرواز آزاد را تجربه کنند. یک از مثال‌های چشمگیر این پروازها رویداد بود که توسط گروه اسکای دایورز سونامی برگزار شد، جایی که ورزشکاران پرش‌های لباس بالدار را بر فراز جزیره کودو در مالدیف انجام دادند. شرکت کنندگان دیدن آب‌های فیروزه‌ای، سواحل سفید و پوشش گیاهی استوایی لذت بردن و هنگام پرواز از هوا احساس بی‌نظیر از آزادی و آدرنالین را تجربه کردند. پرواز با لباس بالدار نیاز به آموزش و تجربه گسترده دارد، زیرا ورزشکار باید حرکت خود را در هوا کنترل کرده و مسیر پرواز را با دقت محاسبه کند. با این حال برای کسانی که آماده این چالش هستند، پرواز بر فراز مالدیف و یک ماجراجویی فراموش نشدنی تبدیل می شود که دیدگاه کاملا جدید از این جزایر بهشتی را می دهد.
ورزشکار افراطی جاکی رایت تصمیم گرفت تا با پرواز خود به ارتفاع 5334 متر صعود کند که آن را به چالشی ترین تجربه زندگی خود تبدیل کرد. این صعود حدود 2 ساعت به طول انجامید. در این پرواز جاکی از پاراموتور پرواز مدل پارابیک استفاده کرد که موتور 185 وازی مونر و بال 22 متری آزون اسپیدستر داشت. او تاکید کرد که پرواز کاملا در فضای هوایی قانونی انجام شده است. در طول صعود جاکی با دماهای بسیار پایین روبرو شد که برای او غافلگیر کننده بود. حتی با وجود تجربهش در غواصی یخ، با وجود سرما او به صعود ادامه داد و از مناظر خیره کننده و حس آزادی در چنین ارتفاع لذت برد. این پرواز و بلندترین صعود او خارج از یک هواپیما تبدیل شد و میل او به ماجراجویی و چالش‌های جدید را بیشتر کرد. مهندسان از ایرهاکس مدل رادیویی کنترل شده به نام امپریال اسپیدر درون بایک توسعه دادند که الهام گرفته از اسپیدر بایک معروف استار وارز است. این پهپاد سبک میتواند به طرفداران این فرانچایز امکان دهد که صحنه‌های هیجان انگیز مسابقات اسپیدر بایک را در خانه خود بازسازی کنند. مدل دارای طراحی دقیق است که ظاهر اسپیدر بایک اصلی را شبیه سازی میکند. اگر از این گزارش لذت بردید و مشتاق تا بیشتر از تحولات جدید در دنیای فناوری و حمل و نقل مطالعه شوید، حتما کانال ما را سابسکرایب کنید و لایک ویدیو را فراموش نکنید. همراه ما بمانید تا جدیدترین و جذابترین اخبار فناوری را با شما به اشتراک بگذاریم.